با یک طلسم دیگه برای جذب معشوق و ازدواج با معشوق براتون آماده کردم. همینجور که میبینید باید در 3 برگه سفید بدون خط روز دوشنبه دم غروب در 3 برگه سفید بدون خط این اشکال صبی که مختص استاد درویشی می باشن رو قلم بزنید. بعد از اینکه قلم زدید طبق تصویر نام معشوق و نام مادر معشوق، نام خودتون و نام مادر خودتان رو می نویسید. بعد از اون این جدول رو به این شکل می کشید: 786 میم 2 لام 3 حب حب العجل حدود مدود سدود حدود کامل شدود. این هم به این شکل کامل قلم میزنید. وقتی 3 برگه سفید بدون خط روست این تصویر رو در 3 برگه کامل کشیدید، باید با 5 عدد حبه سیر و 5 عدد سوزن نخ بدون نخ فقط سوزن و 10 عدد فلفل سیاه دونه‌ای و 4 عدد میخ فولادی همه رو با هم در پارچه‌ای از جنس مخمل یا مثل پتو فرق نمیکنه، این 3 برگه رو با این اقلامی که براتون نام بردم بسته بندی میکنی، کاملا دوردوز میکنی و میبرید خارج از شهر، جایی که نباید هیچ گونه تردد ماشین آدم هیچ نباید باشه، باید یه بیابون باشه، یعنی سالی 1 مرتبه از اونجا آدمی رد نشه، اینجور جایی باید باشه. میبرید و اونجا دفن میکنید. روز دوشنبه غروب که این کارو کردید محل دفنش دیگه روز و ساعتش مهم نیست، اما تا یادم نرفته بهتون بگم که با جوهر سفلی باید قلم زده شود، اینو یادتون باشه. سوالی داشتید در اینستاگرام بنده باید فالو کرده باشید، جادو یا آندرلاین یهودی آندرلاین صبحی. شماره واتساپ هم هست، میتونید سوالات خودتون رو بپرسید، خوشحال میشم که جوابگو باشم. یا حق.